برای هر سرفه‌ای آنتیبیوتیک مصرف نکنید. به ویژه وقتی علائم سیستمیک مثل تب، لرز، بدن درد، آبریزش بینی یا تنگی نفس وجود نداره. بیشتر سرفه‌ها واکنشی هستند، دقیقاً مثل عطسه. سرفه میتونه به خاطر خشکی هوا و خشکی مجاری تنفسی، به خاطر آلرژی، ترشحات پشت حلق، ریفلاکس معده، آسم خفیف یا آسم آلرژیک به وجود بیاد. یه نوع سرفه هم هست که بعد از عفونت ممکنه تا هفته‌ها باقی بمونه، بهش میگن پست اینفکشس کاف یا سرفه پس از عفونت. نیازی به شروع کردن آنتیبیوتیک براش نیست یا آنتیبیوتیک رو لازم نیست تمدید کنید براش. روی صحبتم بیشتر با کسایی است که دسترسی راحت به آنتیبیوتیک دارن. با دکترتون صحبت بکنید. بعدش هم سعی نکنید دکترتون رو متقاعد کنید که براتون آنتیبیوتیک تجویز بکنه. به ضرر خودتونه. سالم باشید.